سلام، وقتان بخیر عزیزان گرامی بیننده های خوب تلویزیون آریانا. امید است حتما دو سر حال باشین. روزه و نمازتان قبول درگاه خداوند باشه. میفهمم که روزهای و یا روز آخر ماه رمضان است. من خود دست و پایم سستی میکنم به خاطر از اینکه کس احساس نکنه که واقعا مرا روزه گرفته. کوشش میکنم یگان ذره خیزک و جستک داشته باشم یا ذره صدایم بلند بکشم. چاره دیگه وجود نداره. ماه رمضان مهمان ما بود. این مهمان ما باز میره، یک سال بعد میاد. تا سال دیگه آیا ما زنده باشیم نباشیم؟ کی زنده خواهد بود، کی مرده خواهد بود؟ تا سال دیگه چه تغییرات در زندگی ما خواهد آمد؟ تا سال دیگه در اندام ما، در وجود ما، در صحت ما چقدر تغییرات خواهد آمد؟ تا سال آینده در خانواده ما چه تغییرات خواهد آمد؟ تا سال آینده در کشور ما و یا در هر کشوری که فعلا بود و باش داریم چه تغییرات خواهد آمد؟ این تمامش گپایی است که یک سال بعد ما و شما بازخواد دیدیم. امروز خواستم آخرین گزارش افطاری خود را به ثبت برسانم و امشب به نشر بکنیم. البته امروز پنجشنبه است، فردا جمعه، پس فردا شنبه روز اول عید سعید فطر است و من یعنی یک روز پیشتر از دو روز پیشتر از عید این گزارش را ثبت میکنم و شب عید فکر میکنم که به نشر سپرده میشه. شامی که فردایش عید می باشه به نشر سپرده میشه، یعنی شام روز جمعه به نشر سپرده میشه. همین لحظه ما پل را که دیدین پل لرزانک یا پل تیمورشاهی است، پل خاطره برانگیز بر تمام افغان ها، پلی که خاطره ساخته برای جوانا، برای کسانی که در لیسه عایشه درانی درس خواندن، بدون شک از این پل لرزانک تیر و بیر شدن. کسانی که در تیمورشاهی، پارک تیمورشاهی آمدن رفت آمد کردن، این پل خاطره داره بر از اونا یا از این پل خاطرات بر خود داره. این پل بر کسان خاطره برانگیز است یا کسان خاطرات خود را به یاد میارن، کسانی که در سینمای تیمورشاهی آمدن فیلم دیدن. این پل بر کسان خاطره برانگیز است که در این موقعیت‌های و یا در جاده تیمورشاهی قدم زدن، کاروبار داشتن و یا بالاخره خرید و برید داشتن. هموطنان عزیز، خوشحال هستم که یک بار دیگه شما را امروز دارم با خود و خفه از این هستم که ماه رمضان میگذره و من با شما نمیتونم یک جا افطاری بکنم. ماه پرفیض و برکت بود. ما و شما با هم همان گونه که رفاقت داشتیم، خواهری و برادری که داشتیم و یا برادری که بین ما و شما ایجاد شده بود در خانواده، یعنی مرا عضو خانواده تان بر یک ماه ساخته بودین. امید است این عضویت خانواده شما را برای سالیان سال داشته باشم و من گزارش بر شما تهیه بکنم و من هم وجداناً به شما وعده میتم آنچنانی که کار کردیم صادقانه، آنچنان بر شما صادقانه گزارش میسازم تا در او گزارش درد ملت ما باشه، تا در او گزارش پیامی باشه که شما از او پیام ها ناآگاه هستین و شما آگاه شوین. ببخشید من در خود نبودم، امیال من روزه گرفته سر وقت چه قضیات گپ زدیم. پس بیاین ببینیم که وطندارای ما امروز روزه رو چگونه افطار میکنن و از کاروبار خود چه حکایت‌هایی دارن با خود. و از خواهر ما تهمینه جان که در استرالیا زندگی میکنه، از اونها یک دونه تشکر که همیشه گزارش‌های ما رو میبینن و تشویق ما میکنن و همچنان از کی پسندتر رفتن میکنن. خب چند تا تصویر ببینید اول. میزنیم ان شاء الله که نه امروز از نفر میریم. سلام برسه. مالک چطور هستی؟ شکر فضل. چطوری زنانه مفرد؟ بالا بوتای زنانه البته. بوتای زنانه. چطور بود کارتون امروز؟ والا شکر خدا خوب است. راضی بودی؟ بالا. رمضان مرا چی ساخته هم خودت نام خدای تغییر نکردی؟ والا دیگه رمضان است دیگه. مثل از که یک تعداد سنگکناک از کو سنگ میکنن کور میبینی اونمو کوه. بالا. یک ماشو سر توی تاثیر نکرده. والا تاثیر کرده چطور نکرده اثر کلاگی تاثیر. چطور بود؟ قرنطینه خوب بود اما دو سه روز که شما را اجازه دادن کار بکنین
خرج بر چید برآمد؟ شکر خدا خوب است. راضی است؟ خدا راضی است. خیر ببینی بیادر. همین انسان که خانه باشه قناعت بکنه همین تمام. خیر ببینید خانه تان آباد. خیر ببینید. خیر ببینید زنده باشین. این کالا با کی میشینه؟ هر کس فهمید که نمی کالا با کی میزه با جایزه داره. و من باور دارم که میفهمین شما. پس بیاین که بگذاریم از این موضوع. خیر. پارک تیمورشاهی داخل آن مقبره تیمورشاه و اینجا کسانی که سالیان سال کار میکنن. بسته‌کاری خیر. خدا کنه که امروز یک ذره فایده مایده شده باشه. حالا یک ذره فایده شد خب باشه بعد از این چی خواهد شد. بچه هم پیش از پیش تجارت پیشه ساختی. بچه والا مکتب هم رخصت است و مکتب خو میکنه. مدرسه هم میره مکتب هم میره. خب فعلا دیگه کلش رخصته. خیر ببینی همی که مکتب میکنی سرشان همی کتا گپ هست. والا کتما کمک کردن یک ذره به خاطر که گیر بار است. زیاد فشار نبری که کار کنه. نه والا همه قدر وقت مکتب میخوانن. نمی چند روزی که قرن شما چی مفروشین؟ پتلون چیزا است. تفلانه. تفلانه. چی کنیم اولادارم نیست مال میخرید. ما در خدمت. خیر ببینی یک 5 6 سال منتظر باش. خیر ببینید. اول ننش پیدا شوه، باز پیدا شوه، باز کتا شوه، باز پیش کاکایش بیه. ما در خدمت هستیم. خیر خوب. خیر ببینید. روان است. زنده باشین. تشکر از شما. 50 بخیر. چطور قیمتاش باش که یک نفر 50 هم خوش کرده بود. خوش کرده. نفری. اه کی؟ نفری. نفریم؟ نفریم خوش کرده. ما نه خود نفری میگه. بس که دوستش داریم باز نفری میگه. خیر ببخشید. خواهش میکنم. چند قیمت از این والا مرا خوشم آمد یک دقیقه. دو بابا با خودت 700 قیمت گفتیم اگر. قیمت نیست و این در سرای داخل مندوی که از نامش یادم رفت 3.5 متر. 700 نیست و نه دیگه پیش 5 پیش صاحب 5 او پیش 5 نیست و پیش صاحب 5 نیست. پیش 5 امروز کارت چطور بود؟ شکر خوبه. باز کدگی از زیر داری دیجا؟ باز چی میکنی؟ نه دیجا نیست گودی کدگی. نه دیگه کاش دیزاین نوا. دیزاین نو. نه والش خب. مگرم امی یخکای شاید خطا بخوره در شش. نمیخوره خطا نمیخوره. نمیخوره خطا؟ چرا مخور؟ بدلاش نیست. اصلیش است. مگم زیاد قدش دراز بر آدمایی که در پخش باشه باز مشکله. کوتاه میشه. چه قسم کوتاه میشه؟ کوتاه میشه. این خطا ببینید. خب. این دامن علایدگی دکتر شده سرش؟ راست میگی. تشکر لالا. باز بخیر میایم. سلامت باشید. تشکر. از طرف روز وقت شما بیاین اینجا خیلی بیری بار میاد. فردا ساعت 7 بجه به وقت افغانستان نشر بشه. کجا هستین او بدر ما پیش شما سرگردان بودیم. سلام علیکم. خوب هستین؟ خب نامتان قلندر است؟ بله شاید بله. قلندر. یگان تا میگه قلندری شما دیگه قلندری هستین. قلندریستیم بله. چی کاربار میکنید؟ اینو کراچا رو میبریم استاد. کجا میبرین؟ اینجا سرای میبریم. باز مردم پیسه میته برتان؟ چند میتن؟ 20 روپیه 30 روپیه. شبانه 100-400 کار میکنید؟ یک 200 300 هم ترا میشه شکر. خانواده کجاست؟ خانواده بنیسار است. شبانه خانه میرین؟ بله است. از زندگی خوش است. بسیار خوب آرزو. خیلی ببینید چند اولاد دارین نام خدا؟ ما به خدا دیگه 5 تا اولاد داریم. من گفتم خیلی مثل یک تعداد داره میگی نام خدا یک 11 تا هست. نه ما قصه سامان شب بسیار است. آفرین. خیر ببینید چقدر یک گپ نیک گفتیم. بله صحیح بله. درس خوانده اولادتون؟ حالا نه خیر صاحب پسمان بدیم این درس نخوان. او والا ما رو جگرخون ساخته. هستیم بله. خودتان هم نخواندین سر از اونام نخواندین. نه سرش تو میخوانم کدش هم یالا در میره میگم که اولادا درس خوانده یا نه؟ حال که اینو میکره چرا به خاطر ما میبرم که وا درس بخونن وا زندگیشان خوب شه ما قجان میکنم به خاطر اینا ما میکنم که وا نیروشان کلشان خوب باشه اما تو تایید باشن تایید باشن. اینا تو پدرها رو میگن پدرای قهرمان. بله اونو پدرایی که سر اولادای خود کار میکنن اونا قهرمان نیستن. نه سرشان کار نمیکن تا بگاز امی که برو با حال مقال من میول است که درس میخوانی درس خواندی نخواندی چطور کردی اول پرسان سر دختر رو باشه درس میکنن. کل سرشان خیلی ببینید خوش ما ساختید امی شامی. خیلی ببینید واقعا قلندری است. سلامت باشه اینمی قلندر و کاکا من اینم تو آدم ها رو میگم. پیروز اسلام اینمی جی لالای ما دوباره کدام چیز گفتنی داره بفرمایید. خوبه که اینی پلاستیک و چیزا هست نه اینه میره ما نفر مذهب داریم پیسه میدیم روزانه بسته اینه میره از بالا تا پایین چی وقتی جمع میکنن؟ این حال یک ساعت بود کنیم مردم بره میان صبح که بیاین پاک سوتره. صبح که بیایی تو یک اینقه چیزا نیست او بدر مرا کم کم احساس میتین که وطن شاید جور شود. ای تو اینقه چیزا هم نمیافید اینجا
اینجا نفر اینال یک ساعت بعد نه مکمل جوریش میکنه پاکش میکنه. خیر ببینین خیر ببینین. ما روزی میتیم برای از او کتا پیسه میشه پایین پایین. پیسه میشه و برای ما معلوم میشه شهرم پاک میشه. اینال یک ساعت بعد پیدا میشه. خیر ببینین بیادر با مان خدا تشکر از شما زنده باشین. جمع کردن از امی خاله بنگلیوال یا چوری فروش اگر همراه ما گپ بزنه گزارش ما را میتونه یک کمک رنگ بده. ببخشین سلام. همراه خاله باید گپ بزنیم. ما را هم روزه گرفته شما را هم گرفته. دوست دشمن دارین؟ خب بیاین که بریم دیگه همه تو پیش میریم. اینا خو گپ نزنن خاله میگم من بیخی مریض هستم. همه تو راست؟ خب خداوند شفا بدید خاله جان. هرچی کردیم نشد. دیوار عایشه درانی از طرف روز وقت شما بیاین اینجا خیلی گیریبار است. اصلا زمین به درستی دیده نمیتونین شما. اما حالی که شام است همگی آمادگی روزه افطار دارن و یا به طرف خانه های خودن زودتر در حرکت شدن میرن به همین دلیل فرصتی شده. اما بازم تفلک ها باشید من کمک سلو گپ میتونم بختر مرام روزه گرفته کارمای نمازش خراب است. حالا کار ته کوي دلته چی کوي کاغذونه ټول دا ګاډي د چا ده دا یې ما د پلار دی ته د پلار پلار د څه کار کوي کراچۍ کار کوي کراچۍ کار کوي همدغه باندې نه بل کراچۍ لګي چې دا و بله کراچۍ تاسو اوس دا شیان چی شته پر زه و زوی تنور کې هو نور بس همدلته نو کور مو چیرته کور هم سرګي بالا کې و نه وایي څه مکتب نه وایي مختار نه وایي نه وایي مکتب مدرسې ته هو ولې مکتب نه وایي مختار نو دعاګان ته چې ډوډۍ راوړي بس دا لپاره څو ورونه او خویندې یاست درې ورونه دي او پنځه خویندې پلار د دومره کار کوئ نسئ تاسو مکتب ته لاړ شئ نه کور مو خپل ده هو چیرې هغه کې ده چرخي کې ده بدر علی سرک از شماست یا از ما؟ این سرک از کی است؟ امیر اول مرا بفهمانید. از خودتان است از کل ملت است سرک بند نکردی خودت؟ بند کردیم خب مقصد امیر روزه کار امیر روزه کار است. چرا؟ ما به خاطر امیر روزا چیز نمیگیم اما بعد از این دوست کارا نکنید. ای خوب نزاکتر خوب نیست که خب مقصد ما به خاطر یک چند ظرف مفروشید. ظرف میفروشیم. چطور کارتان؟ الحمدلله شکر است. ظرف وطنی داریم؟ دوال نه وطنی نداشت. وطنی نبرم. نه تانوز نبرم. ما اونقدر کاکا نشدیم. نه خب خداوند امروز به دیگه که ما خود از گلاس داشته باشیم خود می فابریکه هر چیز داشته هر چیز داشته باشه محتاج بیگانه نباشه. و امروز روز ما انتظار میکشیم خداوند بیاد دیگه که هر چیز از کل ما خسته شدیم. بری ببینید تشکر. آلالالالالا حال تاوانت مو بده تاوانت. بر ما گفتن یک مجدانی نمکدانی بیاری خانه دارین؟ نمکدانی رو برات پیدا میکنیم. چی وقت؟ ساعت میدم یک پسان میم خیلی پسان میم. سلام لالا کجا بخیر؟ وزم کدن برام بدم کار چطور بود کارت امروز؟ رفت 90 روپه کار کردیم از صبح کی راست از اگه یک تعداد همی کارم نکردم. اولاددار هستم خانه‌دار هستم چند اولاد داری؟ یک اولاد دارم خودم در باغ دارم است برای خوبه که 3 نفر هستی. یعنی 3 نفر دمی 90 روپه سیر میشه. اگر اینا 5 6 تا اولاد می داشتی باز مشکل بود. بله بله تو شد باش که اگه ما میده داشته باشیم که 90 یک چند سه چند شوه.
تیر ما رو بریم. باز میگه مردم افغانستان مهمان نواز است. بیشتر دیدیم 10-11 نفر بود تا یک نفر هم نمانده. چی کنیم پالوان؟ بیشی هر چی که میکنی تیار است. هر چی که میکنی چی مانا میده که ما بخوریم؟ چی است بیبی که برگر است. دیگه مرغ است خلاص. مرگر مرغ کل چیز است. کل چیز است. نه والا ما گفتیم ایدر سوپ موف باشه که به معده ما ثقیل نباشه. بیشی بیا گیت در پیر شده. بیا. شما چی کار میکنین اینجا؟ کراشی دار. نمیشه. کلگی دست فروش. از کارتون راضی هستین در 2-3 روز؟ چرا نیستی؟ وقتی که اجازه دادید. چرا نه؟ قرنطینه خود اخسش نیست. قرنطین کی میگه قرنطین؟ ماست دسکشی گپا. سه مفته سی چیزا برو. خیر ببینید شما بیشینید که ما می تصویرتان بگیریم. صباح شب بخیر باز ببینیم. کل دنیا میبینه. کل جهانت گپ از نفر میبینه. 7 بجه. اما این خجورا است که از خجورا. خجور است خودت؟ جان. کیلوی چند است؟ کیلو 120 روپیه. خانگی؟ جان. عجب خجور پس. این دفعه میخوادش بگی؟ که اگر شد باز ایداره با پس شو ببریم یک پس شو دیگه باقی مانده. آزان دا آزان. بیاین که درو بگیریم. چه میگی؟ باش من برش واز میکنم. یا امید سرد نیست تا جایی که میخوام. چی میپاله شما؟ ما این چیزی نمی‌کنم. نمیخوینم یال چیزی میپالین در کراچی مردم چرا دست میزنی او بده؟ او میخوریم. یال خود در کراچی مردم چرا دست میزنی؟ ما اینو دزدی نمیکنیم. نه خود چرا لکش کردی تو؟ ما اینو یادیم او یا نه خود اونجا چرا دست زدی؟ خالی دست داریم. شوخی کردم مذاق کردم امرای. برای کار نکو دیگه. نه اوش گرم است. او گرم است. خب بیا من برات انرژی میخرم. انرژی میخرم. بده بر از یا بده او بده. بیا. بیا دیگه بیا. کجاست؟ او کجاست؟ اینه من بیا. یکی از خودت. یا از خودت. بیا بگه بچه. ایران بده به رفیقت. اینه بده یکی بیان بده. اینه یا از خودت. شما کراچی دارین؟ امروز کارتون چطور بود؟ بود دیگه ما ساعت 200 روپیه. یک 200 شد؟ 200 بله. شما چند کار کردید؟ ما یعنی کنیم ساعت کار کردیم. از کدام ولایت آمدین؟ سمنگان؟ مزار آمدین؟ مزار آمدیم. از بلخ؟ از بلخ زن شهری. اولاد اونجا ماند؟ اونجا ماندیم. شندق نشدین؟ چطور کنیم ولی چاره نیست قرضدار هستیم دیگه. قرضدار هستین؟ چطور شوه؟ هیچ دیگه چاره نیست. امروز کارت خوب بود؟ کنیم ساعت کار کردیم گفتیم که کار. شما چند کار کردین بچه؟ ما 150. 150 پس کارتون خوب بود دیگه ها؟ خب برین بخیر برین خداحافظ. خدا کنه یک دونه بولانی زیاد لگی داشته باشه. سلام برسه. آره کاکا گفت داریم وقت کلان ماست. چطور هستی؟ نانتون هم بخورین. من میفهم مزاحم هستم اما چاره ندارم. شکر فضل خدا. شما چی کار میکنین؟ ما دیگه دست فروشی میکنیم بیاد. چی چیزا میفروشین؟ همین چادر چیزا سودا میکنیم. چادر زنانه؟ چادر زنانه دختران. خوب شام دارین؟ خوب است دیگه ما همین امروز از زنا که پیسه را میگیرم و شیر شربت شمی که پچق میکنه. آفرینتون.
والا تو چقدر چنه میدن بیادر کمی در پیش کم کن کرای موتر ندارم ما مال کم پیسگی یک ذره مراتشون میکنیم میکنین واقعیت خب مراد شما را کس نمیکنه خدا اگه خیر است اگر ما از جیب خلیفه نمیشه ببخشید پیش اگر با 20 روپه فایده میگرفتیم مال 10 روپه فایده میگرفتیم خیر ببینید خاطر به پیسه رمضان از باز برکت شام زیاد بسیار دیگه مراتشون میکنیم خیر ببینید بولانی شیر آقا نیست بولانی شیر آقاست ما گفتم من شیر آقا بگیرم عکسش در رویش است خب شما نوش جان بکنین ما میده باز میریم تشکر شما زنده باشین این بچه روزه نگرفته سلام روزه گرفتی؟ نه چرا بولانی میخوری؟ بدن روزه رفت نه خود وقت روزه افطار نان میخوری؟ نه وقت روزه افطار چطور میخوری؟ گشنه شده بودیم بسیار گشنه شده بودی؟ نام چی است؟ رامش مکتب میخونی رامش جان؟ امروز چی کار کردی اینجا؟ امروز بدون فروشی پتلونا به اندازه خودت یا خورد؟ اندازه خودم از خودم از کلان هم است خیلی چرا خودت یک نپوشیدی؟ باز گرفتیم باید باز میپرد عید میپوشی؟ دی در جایی که مرا دیدی بگو که باز عیدی تام بتم سید؟ چند بتم میدید؟ هرچی که دل یک پنجایی بتم یا یک صدی؟ هرچی که دل خودت خیر ببینی آفرین نوش جانتان آنم رفیق ما جواب مادات صحیح دوستان عزیزم این بود کوچه مندوی این بود گزارش امروز ما نمیتونیم ادامه بدیم گزارش ما را سرمام زیاد فشار است کامرامین ما را وضعش خراب است نشه گزارش ما نصف کنه در همینجا با شما خداحافظی میکنیم عید خوش بر تمامتان میخوایم یک کم نصیحت های پدرانه اگر کسی با کسی خفه است لطفاً با هم صحبت بکنین روز عید است همگی خوش باشین میفهمم که خانه یکی دیگر رفتن نمیتونین از طریق تلفن و شبکه‌های اجتماعی وقتی با هم مسیج میکنین یا زنگ میزنین لطفاً یک رفتار خوش و خوش آمد نیک داشته باشین با یکی دیگه‌تان خدا کنه از یکی دیگه خفه نباشه هیچ کسی به شمول ما و روزگار خوش براتون میخوایم عید خوش میخوایم روز عید همچنان فراموش نکنین که گزارش‌های ویژه براتون میسازم وقت خوش خداحافظ تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین